دادگاه عالی تاجیکستان رفتار رئیس دادگاه نویه شمس‌الدین شاهین را تحقیق دارد که به لطکوب یک سرباز نیروهای مرزبانی در مرز با افغانستان گمانبر می شود. ظاهر مومنزاده رئیس دادگاه شمس‌الدین شاهین به آن گمانبر است که 8 ایول یک سرباز نیروهای مرزبانی را در گذرگاه نظارت دره آب با مشت زده است. نظر مومنزاده به این حادثه دسترس نیست. دادرس‌ها از حق دخل ناپذیری برخوردارند و به گفته یک منبع رادیوی آزادی در دادگاه ولایت ختلان حالا تحقیقات داخلی انجام می‌دهند و اگر گناه او ثابت شود اسمش را برای برکناری به پرزیدنت پیشنهاد می‌کنند. در این صورت امکان دارد که دادستانی پرونده او را تحقیق کند. به گفته این منبع که نخواست نامش ذکر شود، بحث میان سرباز فیروز اتوالای و رئیس دادگاه وقتی سر زده است که از او خواسته نفری همراه دادرس بوده شناسنامه خود را نشان دهد. حالا دادرس میگوید سرباز او را زده است، ولی در نوارها دیده می شود که او سرباز را زده است. هنوز در این بابت تصمیم نهایی گرفته نشده است. گفت منبع از دادگاه ولایت ختلان. گذرگاه دره آب که بحث آنجا شده است در مرز با افغانستان جاگیر شده، همزمان اولین گذرگاه از پایتخت ولایت ختلان به ولایت مختار کوهستان بدخشان است. چند وقت شد که بدون حجت تصدیق کننده شخصیت سربازان در پوزگاه‌های نزد مرزی به کسی اجازه گذشته نمیدهند. رئیس دادگاه نویه شمس‌الدین شاهین با یک همراهش به پوزگاه میآیند. وقتی سرباز از همراه رئیس دادگاه حجت میپرسد، حجتش را نشان نمیدهد و رئیس دادگاه از ماشین فرآمده سرباز را 2-3 مشت میزند. سرباز جراحت میبردارد. همان وقت دیگر سربازان در پوزگاه بوده آنها را خلاص میکنند. نسبت این حادثه تفتیشات آغاز شده است، اما ضد دادرس یا سودیا پرونده باز شده است یا نه حالا معلوم نیست. افزوده است همصحبت ما. یک منبع دیگر از قسم مرزبانی نویه شمس‌الدین شاهین این خبر را تصدیق کرد و گفت که آنها بعد لطکوب شدن سربازشان سرریاست خشونت‌های سرحدی را خبردار کرده بودند. به گفته این منبع با دستور سرریاست مرزبانی سرباز را از تشخیص طبی و دادگاهی هم گذرانیدند. لطکوب سرباز در کامراهای نظارتی نیز ثبت شده است. در نوارهای ثبت شده دیده می شود که ظاهر مومنزاده از ماشین فرآمده سرباز را با مشت میزند. تلاش های ما برای صحبت با ظاهر مومنزاده رئیس دادگاه نویه شمس‌الدین شاهین تا این دم بی نتیجه بود. در صورت دسترس شدن نظر مومنزاده به مطلب اضافه می شود. پوزگاه نویه شمس‌الدین شاهین در مرز با افغانستان قرار داشته دروازه ولایت مختار کوهستان بدخشان به شمار می رود. همه آنهایی که به ولایت مختار کوهستان بدخشان سفر می کنند تنها با نشان دادن شناسنامه اجازه عبور دریافت می کنند. ظاهر مومنزاده سال 2017 با فرمان پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان رئیس دادگاه نویه شمس‌الدین شاهین تعیین شده بود. پیش از این مومنزاده دادرس دادگاه ولایت ختلان بود.